همیشه در ادبیات روانشناسی و تولید محتوا در این زمینه حرف از مادر هست. مادر خوب، مادر کافی، مهارت‌های مادر بودن، چطوری مادر خوب باشیم. نهایتاً میگن چطوری یک والد خوب باشیم، یک والد کافی باشیم. ولی راستش جای یه چیزی این وسط خالیه، اونم پدره. اینکه چطوری یه پدر خوب باشیم، یه پدر به اندازه کافی خوب باشیم، یه پدر کافی باشیم. من میخوام یه خورده متفاوت عمل بکنم و 3 کتاب رو معرفی بکنم برای پدرها، برای آقایون که برن این کتاب ها رو بخونن. آقایونی که یا پدر هستند یا در آینده میخوان پدر بشن، یا خانم هایی که میخوان یک هدیه آگاهی بخش و مهارت آفرین برای مردهای زندگیشون بدن. حالا این مرد میتونه برادرشون باشه، حتی پدرشون باشه، حتی نامزدشون باشه، دوست پسرشون باشه و یا همسرشون باشه. اولین کتابی که میخوام بهتون معرفی بکنم کتابی هست به نام مهر پدری، از دیدگاه روانشناسی مال آقای راستی پارک و ترجمه خانم زهرا زمردیان از انتشارات بعثت. به نقش پدر در مراحل مختلف رشد کودک پرداخته، خیلی هم خوب پرداخته. مثلا دوران بارداری، پدر چه کاری میتونه انجام بده، چه نقشی میتونه داشته باشه. در دوران نوزادی، بعد بحث اجتماعی شدن و مردم آمیزی کودکان، پدر چه نقشی میتونه تو این زمینه داشته باشه. و میدونیم که پدر یکی از مهمترین نقش ها در زمینه اجتماعی شدن کودکش رو بر عهده داره. رشد هوشی کودک و حتی طلاق. جالب براتون بگم تو فصل 6 این کتاب به طلاق و سرپرستی فرزندان پرداخته. اینکه پدر چه نقشی میتونه تو این زمینه داشته باشه، بهتره که چطوری نقش آفرینی تو این زمینه داشته باشه. تعداد صفحات این کتاب 200 صفحه هست و چاپ دوم این کتاب رو که البته مال سال قدیمی هم هست با قیمت خیلی مناسب 90,000 تومانی میتونید بگیرید. من این کتاب پارسال خریدم، الان فکر میکنم یه مقدار گرونتر باشه، ولی در مجموع کتاب ارزان قیمتی است. کتاب فوق‌العاده بعدی که میخوام براتون معرفی بکنم و من از خوندنش واقعا لذت بردم به عنوان یک پدر، چون میدونید که من خودم 2 فرزند دارم. کتاب پروژه پدری هست از نشر اطراف. خانمی به نام خانم فاطمه ستوده اومده و از 15 پدر خواسته که تجارب خودشون رو یا یک خاطره، یک نوشته ای از تجربه پدر بودن خودشون رو بنویسن و اونها رو جمع کرده و در قالب این کتاب به شما ارائه میده. لذت میبرید از خوندنش و شاید یه جایی چشمتون اشکبار بشه و یه جایی لذت ببرید. این کتاب هم حدود 230 صفحه هست از نشر اطراف، بازم تاکید میکنم، و قیمتش هم پشت جلدش، من پارسال این کتاب رو خریدم، 187,000 تومان هست. با توجه به در حقیقت بازار کتابی که من میشناسم، کتاب به نسبت با قیمت مناسب هست، کتاب گران قیمتی نیست. کاغذش هم گرافه، از این کاغذی گراف خیلی سبک و فوق‌العاده. بریم سراغ کتاب بعدی، کتاب فوق‌العاده باغبان و نجار. البته این کتاب فقط مخصوص پدرها نیست، برای هر کسی که میخواد والد بشه، چه پدر چه مادر. یک دیدگاه نو و جدیدی هست تو زمینه روانشناسی رشد که حالا من به صورت خیلی سربسته و کلی که بخوام بگم اینه که این دیدگاه میگه که به جای اینکه نجار باشی برای بچه‌هات و بخوای یک چیز مشخص ازش بسازی، هی این کلاس اون کلاس این کلاس اون کلاس، این کارو باید بکنی، مهندس بشی، دکتر بشی، قربون دخترم برم میخواد دکتر بشه، قربون پسرم برم میخواد مهندس بشه، این کارو بکنی، حتما دانشگاه بری، حتما این کارو انجام بدی. و سعی کنیم که اون قالب‌های ذهنی خودمون رو که داریم، بچه‌هامون رو بر اساس اون قالب‌ها قالب بندی بکنیم و تحویل جامعه بدیم و بزرگشون بکنیم. میگه به جای اینکه نجار باشی، بیا باغبان باش. یعنی
یه جورایی زمینه رو فراهم کن برای اینکه این بچه بشکفه و بباله. جزئیات بیشتر رو در این کتاب بخوانید، یعنی کتاب باغبان و نجار از خانم آلیسون گوپنیک و ترجمه مریم برومندی. فکر میکنم که ترجمه های مختلف دیگه هم ازش دیده باشم، اما این ترجمهش رو از خانم مریم برومندی از نشر نو هست. نگاه کنید، نشر نو اینجا لوگوشون هست. من از یه دوست عزیزی، بسیار عزیزی، من هدیه گرفتم سال 99. الان راستش نمیدونم قیمتش چنده، ولی بذارید بهتون بگم حداقل چند صفحه است. اینم از اون کاغذهای گراف هست. خیلی کتاب درست حسابی است، حدود 319 صفحه متنش هست، ولی خب منابع انگلیسیش خیلی زیاد هست و مشخصه که این کتاب بسیار کتاب اتفاقا پژوهش محوری هم هست. این خوندن این کتاب رو هم به همتون توصیه میکنم، از جمله تمام آقایون سرزمینم، از جمله تمام آقایون و مردانی که یا پدر هستن یا روزی تصمیم دارن پدر بشن، یا کسایی که یه آقایونی تو زندگیشون دارن که دوست دارن اونها آگاهی بیشتری کسب بکنن. این 3 کتاب خیلی فوق‌العاده است و مناسبه که ما به مردهای زندگیمون هدیهش بدیم. حالا چه همسر باشیم، چه دختر باشیم، چه خواهر باشیم و چه مادر باشیم و چه دوست باشیم، اصلا یه دوست باشیم. خیلی مخلصم. من محمد جعفر زاهدپورم، روانشناس رابطه. اگر این اولین ویدیویی هست که از من میبینید، خوشحال میشم که کانالم سابسکرایب بکنید. توی کانالم من ویدیو پخش میکنم. ویدیوهایی که میذارم در حقیقت آن چیزهایی هست که از علم روانشناسی یاد گرفتم، آن چیزهایی هست که توی اتاق مشاوره و درمان تجربهش کردم و آن چیزهایی هست که مهمتر از اون توی زندگی عادی و توی زندگی خودم دارم تجربهش میکنم، به عنوان یک روانشناس، به عنوان یک همسر و به عنوان یک پدر. ممنون میشم که کانالم رو سابسکرایب بکنید. ممنون میشم که این ویدیو اگر به دردتون خورد و این کتاب ها رو اگر خریداری کردید و خوندید، لایک بکنید ویدیو رو و به دست دیگران هم برسونید. مراقب خودتون و احساس ارزشمندیتون باشید.